بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع مناظره امشب ما امامت الهی پس از رسول خدا محمد صلی الله است. آقای مارکوپولو نماینده گروه شیعی هستند و سعی خواهند کرد که برای ما امامت الهی رو پس از رسول خدا اثبات کنند. آقای مارکوپولو مشکلی که ندارید؟ باشه شروع میکنیم. درست صدای من واضحه؟ هر وقت صدای من ایراد پیدا کرد من اطلاع بدین. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. انشالله که صحبت بنده مفید باشه و مورد استفاده همه قرار بگیره. بنده از حدیث من مات به غیر امام مات میتة جاهلیه در منابع اهل سنت شروع میکنم. در منابع روای اهل سنت احادیث فراوانی با این مضمون نقل شده است. من مات به غیر امام مات میتة جاهلیه. اگه تون میخونم چون فرصتم کمه. هر کس بدون امام بمیرد به مرگ جاهلی مرده است. منابعش احمد ابن محمد مسند احمد جلد 28 صفحه 88، هیثمی احمد ابن حجر مجمع الزوائد جلد 5 صفحه 218، تیالسی ابی داوود مسند تیالسی جلد 3 صفحه 425، علی ابن بلبان الاحسان به ترتیب صحیح ابن حبان جلد 7 صفحه 49، ابو نعیم اصفهانی احمد ابن عبدالله حلیة الاولیا جلد 3 صفحه 224، ابوالقاسم طبرانی سلیمان ابن احمد المعجم الکبیر جلد 19 صفحه 388. خب بازم داریم از این حدیث. من بازم ذکر میکنم من مات لیس علیه امام فمیتته جاهلیه. هر کس بمیرد و امام نداشته باشد به مرگ جاهلی مرده است. منابعش ابوالقاسم طبرانی سلیمان ابن احمد المعجم الاوسط جلد 6 صفحه 70، ابوالقاسم طبرانی سلیمان ابن احمد المعجم الاوسط جلد 1 صفحه 78، ابو یعلا موصلی احمد ابن علی مسند ابی یعلی جلد 13 صفحه 366، ابن یاسم احمد ابن عمرو کتاب السنه جلد 2 صفحه 503، هیثمی احمد ابن حجر مجمع الزوائد جلد 5 صفحه 224 تا 225. خب با الفاظ دیگه هم آمده من مایت و لیس فی عنقه بیعه مات میتة جاهلیه. هر کس بمیرد و برگردن او بیعت با می نباشد به مرگ جاهلی مرده است. منابع نیشابوری مسلم ابن حجاج صحیح مسلم خواهر قرآن کریم اهل سنت دومین منبع در اعتبار در نزد اهل سنت جلد 3 صفحه 1478، بیهقی احمد ابن حسین از سنن الکبری جلد 8 صفحه 270، هیثمی احمد ابن حجر مجمع الزوائد جلد 5 صفحه 218، خطیب تبریزی محمد ابن عبدالله مشکات المصابیح جلد 2 صفحه 1088، البانی محمد ناصر الدین سلسله الاحادیث صحیحه جلد 2 صفحه 715. بعد بازم آمده من مات و لیس علیه امام جماعه. البته این جماعه رو من جماعه فإن موتته موتة الجاهلیه. هر کس بمیرد و امام جماعتی نداشته باشد مرگ او مرگ جاهلی است. حاکم نیشابوری بعد از این نقل این حدیث میگوید هذا حدیث صحیح علی شرط شیخین و ذهبی نیز آن را تایید کرده است. منبع حاکم نیشابوری محمد ابن عبدالله المستدرک علی الصحیحین جلد 1 صفحه 203. خب باید طرف من در وقت خودش جواب بده این امامی که در مصادر معتبر خودش بسیار ذکر شده در فریقین، یعنی هم شیعه نقل کرده هم سنی نقل کرده، کسی که بدون امام بمیرد به مرگ جاهلیت یعنی به مرگ کفر نفاق و گمراهی مرده. خب این امامی که شما میگین ما مدعیش هستیم، شما این امام که در مسانید شما در کتب صحیح شما آمده این امام کجاست؟ آیا الان شما بیعتی برگردتون هست از امامی؟ شما امامی دارین؟ ولی شیعه در هر زمان یک امام داره، 12 امام داره. الان امام عصر جلال تعالی فرجه شریف که در ظاهر دیده نمیشه و مثل حضرت یوسف علیه السلام که برادرانش نمیدیدنش ولی باهاش معامله میکردن نمیشناختنش، روی فرش‌های ما امام عصر جلال تعالی فرجه شریف رو داره راه میره ولی ما نمیدونیم. که احادیث ما امام داریم، اما شما در هر لحظه کدوم امام دارید؟ شما اینو به من بفرمایید. خب بعد من حدیث 12 خلیفه رو میخوام مطرح کنم. حدیث اثنا عشر امیر رو ببینین.
این حدیث در کتب معتبر اهل سنت آمده، اثنا عشر امیران یا اثنا عشر خلیفه. بخاری، صحیح بخاری اولین و معتبرترین عالم شما هستش. کتاب صحیح بخاری برادر قرآن کریم شما هستش. لطفاً ماکو طوری کنید که صدا نیاد. بخاری به سند خود از جابر بن سمره نقل کرده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند یکون اثنا عشر امیرا فقال کلمه لم اسمعها فقال ابی انه قال كلهم من قریش. 12 امیر خواهند بود، آنگاه سخنی گفت که من آن را نشنیدم. پدرم گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود همه آنان از قریشند. منبعش هم میخونم. ببین دو جورشو میخونم، دو جور حدیثو میخونم، بعد منابع رو ذکر میکنم تقریبا به همین الفاظه. مسلم صحیح مسلم نیشابوری دومین کتاب قرآن در نزد اهل سنت، خواهر قرآن کریم، به سندش از جابر ابن سامره نقل کرده است که گفت بیا پدرم بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شدیم، شنیدم که میگوید ان هذا الامر لا ينقضي حتی یمضی فیهم اثنا عشر خلیفه قال ثم تکلم به کلام خفی علیه قال فقلت ابی ما قال کلهم من قریش. این امر منقضی نمی شود تا آن که 12 خلیفه در میان آنان بگذرد. آنگاه تکلم به کلامی نمود که بر من مخفی گشت. از پدرم سوال کردم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم چه فرمودند؟ پدرم در جواب گفت همه آنها از قریشند، یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اینو فرمود. خب منابع رو ذکر میکنم. صحیح بخاری جلد 8 صفحه 127 کتاب الاحکام باب اخلاف حدیث 7223. در صحیح بخاری ترجمه عبدالعلی نور احراری ناشر تربت جام شیخ الاسلام احمد جام سال 89 جلد 7 صفحه 462 باب احکام باب استخلاف حدیث 7222 حدیث 7223. صحیح مسلم جلد 6 صفحه 3 شرح صحیح مسلم جلد 12 صفحه 200. من قطع شدم. تایمتون تموم شده بود خدمتتون. این من یک چند 10 ثانیه به من فرصت بده مسانید رو تموم کنم. اوکی میکنم. شرح صحیح مسلم جلد 12 صفحه 201 صحیح مسلم جلد 6 صفحه 3 شرح صحیح مسلم جلد 12 صفحه 201 صحیح مسلم جلد 6 صفحه صحیح مسلم جلد 6 صفحه 4 صحیح مسلم جلد 6 صفحه 4 المعجم الکبیر جلد 2 صفحه 196 حدیث 1794 المعجم الکبیر جلد 2 صفحه 196 حدیث 1796 مسند احمد جلد 5 صفحه 93 حدیث 20923 مسند احمد جلد 5 صفحه 99. خب وقت من تموم شد. بسم الله الرحمن الرحیم. من عذر میخوام اینترنتم یه لحظه قطع شد و بخش آخر صحبتاتون رو نشنیدم، ولی صحبتاتون بیشتر از اون تایم معین شد و شما باید 5 دقیقه صحبت میکردی، حدود 7 دقیقه صحبت کرد. ابتداً مایلم که یه ایرادی از صحبتتون بگیرم. گفتید که ابو یعلی، اون ابو یعلا هست، ابو یعلی نیست. به هر حال شما توی صحبتاتون به چند تا روایت اشاره کردین که در واقع یکیش این بود و من مات و لیس فی عنقه بیعه مات میتة الجاهلیه. در کتاب صحیح مسلم اومده پیامبر میفرمایند کسی که بمیره و برگردن اون بیعتی نباشه به مرگ جاهلی مرده. روایت دیگه که به اون اشاره شد این هست، در کتاب مسند احمد بن حنبل اومده قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من مات بغیر امام مات میتة الجاهلیه. کسی که بدون امام بمیره به مرگ جاهلی مرده. دیگر اهل سنت رو اطلاع ندارم، ولی امام زمان بنده مولوی عبدالحمید هستن. ایشان رهبر سیاسی بنده هست. این روایات هم باید روایت دیگه در کنارش گذاشته بشه و تا متوجهش بشید. اگر امام زمانی وجود نداشته باشه لزومی به وجود بیعت هم نیست. خب هم در کتاب صحیح بخاری اومده این حدیثی که الان میخونم، هم در کتاب صحیح مسلم. شخصی از رسول الله در این باره میپرسه، میگه فقلت فإن لم تكن لهم جماعة ولا امام قال فاعتزل تلك الفرق كلها. میگه اگر امامی حالا نباشه، در واقع جماعتی نباشه ما از اون پیروی کنیم چی کار کنیم؟ و در این حالت میگه که در واقع دوری کن از این جماعت و نیازی نیست که مثلا امام زمانی داشته باشی. این تنها در زمانی صادقه که امام زمانی باشه. اما با این حال بنده به عنوان یکی از اهل سنت امام زمانم مولوی عبدالحمید هست. حالا شما باید به ما ثابت کنی که این امامتی که میفرمایید الهی است.
چون ما اهل سنت و جماعت هیچ اعتقادی به امامت الهی نداریم و همچنین به بنده بفرمایید که امام زمانتون چه کسی است؟ ببینین شما گفتین امامت الهی نیست زمینی. این اصلا برای من یه چیزی بی ربطی به نظر من میرسه. چه جوابی به این بدم آخه یک چیزی که ببینید به شما بیعت باید برگردنت باشه. خب امامت از نظر ما امامت الهی نیست. خب من نمیدونم راستش چی جواب بدم اصلا، چون اصلا حرف کاملا بی ربطه و من حرفای بی ربط و ملزم نیستم که جواب بدم. خب ابو یعلا و ابو یعلی آره برنده اشتباه فرض کن گفتم اسم دیگه، یک اسم آسمون زمین نمیاد که مذهب منم باطل نمیشه، به مذهب شما آسیبی نمیرسه. بعد گفتین امام زمان میتونه نباشه. خب دیگه وقتی که طرف داره میگه که اگر تو بری بدون بیعت یک امام تو به جاهلیت مردی، یعنی چی؟ یعنی حتما در یک زمان امام هستش دیگه. اینو من چجوری بگم؟ خب 12 خلیفه رو هم خوندم که اسانیدش هم گفتم. بعد حالا میخوام برم روی مطلب دیگه که آیه خب این حدیث 12 خلیفه رو میخوام شرح بدم که ببینین تعدادی از علمای اهل سنت قاطعانه تصریح کردند که نتوانستن معنای این روایت رو، معنای کدوم روایت؟ معنای روایت 12 خلیفه رو، و هیچ یک از علمای اهل سنت نیز معنای دقیق و قطعی برای آن ذکر نکرده است. از جمله ابن حجر عسقلانی به نقل از ابن جوزی می‌نویسد در فتح الباری جلد 13 صفحه 181 درباره این روایت تحقیق زیادی کردم و تمام احتمالات را ملاحظه کرده و از دیگران سوال کردم، اما هیچ کسی را نیافتم که معنای قطعی این روایت را متوجه شده باشد. خب ببینید اینجا ابن حجر در فتح الباری تصریح کرد که من حدیث 12 خلیفه را نفهمیدم. هیچ کس هم به من معنای قطعی و درستی به من نگفت. خب یعنی چی؟ این 12 خلیفه فقط در نزد شیعه معتبره. مایکا صدا نده، درست کنین، قطع کنین کارو. خب بعد این 12 خلیفه فقط تنها فرقه‌ای که در روی کره زمین زمانتون تموم شده، خواستید وارد تایم سومتون میشید. ببین 12 خلیفه خب باشه 55 شما تایمت شروع کن. خب بسم الله الرحمن الرحیم. بنده همچنان هم تأکید میکنم صحبتاتون واقعا هیچ ارتباطی به امامت الهی نداشته و ندارد. موضوع بحث رو فراموش نکنید. بعد فرمودید که ابن حجر میگه که من هویت این 12 تا خلیفه رو نفهمیدم و ندونستم که اینها چه کسانی هستند. خب عالم خودتون هم این رو میگه. خویی توی کتاب صراط و نجات خودش جزء دوم صفحه 453 میاد میگه الروایت المتواتر الوسیله الینا من طرق العامه و الخاصه فقد حددت الائمه علیه السلام ب12 من ناحیه العدد ولم تحددهم باسمائهم. میگه که روایات حالا مختلفی واسه ما اومده خاص و عام و تعیین کرده، محدود کرده، واسه ما تعیین کرده عدد ائمه رو من ناحیه یا از ناحیه اسماء هیچ چیزی رو تعیین نکرده. این حرف خوییه. همونطوری که ابن حجر میگه من هویتشون رو نفهمیدم، جناب در واقع خویی هم توی کتابش میگه که بله ما هم نفهمیدیم، ما فقط فهمیدیم که 12 تا امام هست. اینکه اسماشون چی بوده، هویتشون چی بوده، واسه امامیه هم مشخص نبوده و نیست. و اتفاقا روایت دیگه ای هم در کتبتون هست که در زمان همون اماماتون به درگیری میخوردن. امام بعد میمد، یعنی کسایی که پیرو به امام قبل بودن با کسانی که پیرو به امام بعد بودن به درگیری میخوردن و اسمائشون اصلا و ابدا مشخص نبود. همین جعفر کذابی که خب شیعیان میگن بنده خدا ادعای امامت کرده بود دیگه و واسه این که ادعای امامت میکنه میان تکفیرش میکنن، میان حمله میکنن بهش، میگن جعفر کذاب به برادران صادق و افراد دیگه. البته اینم بگم ما شیعیان حتی روی عدد هم به توافق نرسیدن. ما الان شیعیان چه میدونم اسماعیلیه داریم، شیعیان زیدی داریم، شیعیان مختلفی داریم که مثلا اماماشون عددش متفاوته.
شیعیان پنجمامی، چندمامی و حتی شیعه اثناعشری توی کتبش همین الان روایاتی داره که حول عدد هم میتونه اختلافی باشه. مثلا روایاتی دارید که توی هم کتاب الکافی اومده، هم صدوق آورده که اماما 15 تا، اماما 13 تا، 13 مخصوصا کلی روایت دارید راجبش و حتی از نظر عدد هم به توافق نرسیدید چه برسه به اسما. بعد فرمودین که من ملزم نیستم چیزای بی ربط رو جواب بدم. دوست عزیز، عنوان مناظرمون همینه، امامت الهی پس از رسول الله. اصلا عنوان مناظره است و اصلا بی ربط نیست. شما اتفاقا ملزمی که به ما ثابت کنی الهی بودن این شخصیتایی که میگید و شما به عنوان عقیده پذیرفتید، یه اصل کردید در دین اسلام، باید بتونید این رو ثابت کنید. اصلا بی ربط نیست و موظفید که پاسخش رو بدید. ما صراحتا پیرو این آیه قرآن هستیم دیگه، میگه اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. صراحتا داره میگه اولی الامر از خودتونن، از خود مردمن، الهی نیستن. واقعا اینها باید پاسخ داده بشه و باید یک جواب قانع کننده ای داشته باشید که چرا امامت رو الهی میدونید. صدوق، علماء دیگرتون، مجلسی، یعنی گفتن که اگر کسی اصل امامت رو رد کنه از ملت اسلام خارجه. صدوق اومده تو کتابش میگه اگر کسی یکی از ائمه 12 گانه رو، یکیشو، هیچ مهم نیست کدوم، از وسط از آخر، یکیشون رو رد کنه انگار کل انبیا رو رد کرده. یعنی از ملت اسلام دارید بیرون میکنید شخصو. باید حتما یه توضیح عاقلانه‌ای برای این ادعاهاتون و باورهاتون داشته باشید. همینطوری نمیتونید یه اصل اضافه کنید به دین اسلام و دلیلی هم پشتش نداشته باشید. امیدوارم یه پاسخ قانع کننده‌ای به ما بدید. بفرمایید. من تا به همینجا اکتفا میکنم. ببخشید تایم شما تقریبا تمومه. گفت دقیقه 60 تموم میشه، الان 59. خب پس ادامه بدین تا تمومش کنیم. الان تموم شد دیگه، تموم شد. پس این ران تموم شد. من میرم تو تایم 4. فکر کنم تایم 4. بسم الله الرحمن الرحیم. دوباره آیه ولایت رو میگم. ببینید جواب سوال شما الهی بودن در ادامه حرفای من میاد. من از آیات دلیل میارم. درگیری در 12 امام نیستش. ما تعداد امام رو اثناعشری 12 تا میدونه. جعفر کذاب هم ربطی به تعداد امام ما نداره که آیا جعفر کذاب بوده یا نبوده، اصلا کذاب نبوده هم اینا هست. آیه ولایت رو مطرح میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. انما ولیکم الله و رسوله و الذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات و هم راکعون. مائده 55. سرپرست و صاحب امر شما تنها خداوند متعال، پیامبر او صلی الله علیه و آله و سلم کسانی هستند که ایمان آوردند، همانها که نماز را برپا می‌دارند و در حال رکوع زکات می‌دهند. طبری در تفسیر خود به نقل از مجاهد نوشته است انما ولیکم الله و رسوله نزلت فی علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین علیه السلام تصدق و هو راکع. تفسیر طبری جلد 6 صفحه 390. این آیه درباره علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین علیه السلام نازل شده است و او در حالت رکوع صدقه داده است. همچنین ابن ابی حاتم در تفسیر خود از عتبه ابن ابی حکیم همین مطلب را نقل کرده است. تفسیر ابن ابی حاتم جلد 4 صفحه 1162. ابن تیمیه درباره تفسیر طبری و تفسیر ابن ابی حاتم گفته است در منهاج السنة جلد 7 صفحه 179. تفسیر طبری و تفسیر ابن ابی حاتم از تفاسیری است که روایات نقل شده در آنها در تفسیر قرآن کریم قابل اعتماد هستند. آلوسی درباره شأن نزول این آیه گفته است در روح المعانی جلد 6 صفحه 167 اکثر صاحبان روایت بر این باور هستند که این آیه درباره علی کرم الله الوجه امیر المؤمنین علیه السلام نازل شده است و همچنین گفته است والآیه روح المعانی جلد 6 صفحه 186 از دیدگاه بیشتر محدثین این آیه درباره علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین علیه السلام نازل شده است. حالا آیه ابلاغ رو میگم. آیه ابلاغ یا ایها الرسول بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. مائده 67. ای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنچه از
طرف پروردگارت بر تو نازل شده است به طور کامل به مردم ابلاغ کن و اگر چنین نکنی رسالت او را انجام نداده ای خداوند متعال تو را از خطرات احتمالی مردم حفظ می‌کند. ابن ابی حاتم در تفسیر خود از ابو سعید خدری نقل کرده است در تفسیر ابن ابی حاتم جلد 4 صفحه 1172 این آیه درباره علی ابن ابی طالب امیرالمومنین علیه السلام نازل شده است. آلوسی در تفسیر خود میگوید در روح المعانی جلد 6 صفحه 193 ابن مردوی از ابن مسعود رحمت الله علیه نقل میکند که ما در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این آیه را این گونه میخواندیم: آنچه از طرف پروردگارت بر تو نازل شده است که علی امیرالمومنین علیه السلام ولی مؤمنین است را به طور کامل به مردم ابلاغ کن و اگر چنین نکنی رسالت او را انجام ندادی بلغ ما انزل الیک من ربک ان علیا ولی المؤمنین و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. این کلمه در قرآن نیست ولی آلوسی داره تایید میکنه. میگه چی؟ این آیه اینجوری نازل شد: بلغ ما انزل الیک من ربک ان علیا ولی المؤمنین و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. یعنی ولایت امیرالمومنین علیه السلام در این آیه بوده. سیوطی این روایت رو این چنین نقل کرده است: بلغ ما انزل الیک من ربک ان علیا مولی المؤمنین و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. یعنی ان علیا ولی مولی المؤمنین در آیه بوده تا الان نیست. الدر المنصور جلد 2 صفحه 298، فتح القدیر جلد 2 صفحه 60، المنار جلد 6 صفحه 463 آنچه از طرف پروردگارت بر تو نازل شده است که علی امیرالمومنین علیه السلام مولای مؤمنین است رو به طور کامل به مردم ابلاغ کن و اگر چنین نکنی رسالت او رو انجام ندادی. حالا آیه اکمال دین رو مطرح میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. مائده 3. امروز دین شما را برایتان کامل کردم، نعمت خود را بر شما تمام نمودم، اسلام را به عنوان آیین جاودان شما پذیرفتم. خطیب بغدادی با سند معتبر نقل کرده است که این آیه شریفه بعد از معرفی امیر مومنان علیه السلام در غدیر خم نازل شده است. تاریخ بغداد جلد 8 صفحه 284 اینو میگه: روز غدیر خم، زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دست علی ابن ابی طالب امیرالمومنین علیه السلام رو گرفت، سپس فرمود آیا من سرپرست مؤمنان نیستم؟ گفتند بله ای رسول خدا. فرمود هر کس که من مولای او هستم پس علی امیرالمومنین علیه السلام مولای اوست. پس از آن عمر ابن خطاب گفت تبریک تبریک، بخن بخن. ببین تبریک گفت. تبریک به خاطر دوستی تبریک نمیگن. تبریک بر تو ای فرزند ابی طالب، زیرا از این پس تو مولای من و مولای کل مؤمنان هستی. اگه دوستی باشه یعنی از الان دوست شد، از این پس تو مولای من و مولای کل مؤمنین هستی. یعنی قبلا دوست نبود الان دوست شد. پس این مولا چیه؟ سروری، ولایت، خلافته. سپس این آیه نازل شد: امروز دین شما را برایتان تکمیل کردم. از الیوم اکملت لکم دینکم. ببینید تموم کنم اینو. البدایه و نهایه جلد 7 صفحه 350 ابن کثیر نقل کرده است که عمر ابن خطاب به امیر مومنان علیه السلام گفت تو از این پس سرپرست تمام مؤمنان شدی. تموم. بفرمایید. بفرمایید آقای X47. خب ابتدا هم بگم که اون روایتی که در رابطه با نبود امام بود رو توی گروه فرستادم و در رابطه با آیه ولایت صحبت کردید. انما ولیکم الله و رسوله و الذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم راکعون. اینجا اگر شما توی آیه دقت بکنید از موصول جمع استفاده شده. انما ولیکم الله و رسوله و الذین یک نفر نیست. علی ابن ابی طالب یک نفره. اینجا از موصول جمع استفاده شده و در شأن نزول همین آیه هم اختلاف هست و شأن نزول به معنای این نیست که آیه برای یه شخصی نازل شده و حکم شامل دیگران نمیشه. و خودتون شما اهمیت کتاب تفسیر طبری رو فرمودین. توی همین کتاب اگر تفسیر رو خونده باشید یه حدیثی میارن که داره دو طریقه. یه طریقش این هست: حدثنا هناد بن سری قال حدثنا يونس بن بكير قال حدثنا إسحاق قال حدثني والدي إسحاق بن يسار عن عبادة بن وليد عن عبادة بن صامت. طریق دیگه هم این هست: حدثنا ابو كريب قال حدثنا ابن ادریس قال سمعت ابي عن عدي بن سعيد
قال جاء عبادة بن الصامت إلى رسول الله صلی الله علیه و سلم ثم ذکر نحوه. حالا در این روایت متنش چیه؟ گفته میشه که در واقع عبادة بن الصامت ولایت حالا نصارا و اینها رو یعنی میگیره، یه همچین خطایی میکنه و این آیه نازل میشه که میگه اولیاء شما اینها هم و مبادا پیروی کنید از نصارا و یهود و دیگر اهل کتاب. و میگن که این آیه در واقع در شأن عبادة بن صامت نازل شده. خب بله، برخی از علما هم گفتن در شأن علی بن ابی طالب نازل شده. و حتی اگر فرض رو بر این بگیریم، مثلا ما فرض رو بر این میگیریم در شأن علی بن ابی طالب نازل شده، اگرچه این قول مختلفون فیه، یعنی بعضی گفتن که در شأن عبادة بن صامت، بعضی گفتن که در شأن علی بن ابی طالبه. با این حال ما در شأن علی بن ابی طالب میگیریم. خب این معناش این نیست که آیه برای ایشونه، این معناش این نیست که صاحب آیه ایشونه، صرفا شأن نزول برای ایشون بوده. معناش این نیست که دیگه کسی شامل این آیه نمیشه. بازم تأکید میکنم اگر آیه رو بخونید صراحتاً از موصول جمع استفاده شده و داره ویژگی‌های اولیاء رو بیان میکنه، اینکه ولی باید چه ویژگی‌هایی داشته باشه، نماز بخونه، زکات بده، خشوع داشته باشه، داره ویژگی‌های ولی امر رو بیان میکنه. نمیگه ولیتون علی ابن ابی طالبه. یکی از ایرادات دیگه‌ای که به شیعیان میشه گرفت در رابطه با آیه ولایت اینه که خب اینها میگن بقیه غاصبن، چون که فقط علی ابن ابی طالب در حین رکوع زکات داد. خب اگر اینطوری حساب کنیم که امامای دیگه‌تون هم زکات ندادن حین رکوع، اونا رو چطوری امام میکنید؟ و خلاصه این یکی از تناقضاتیه که در استدلال شیعیان به آیه ولایت دیده میشه، اینکه این قسمت رو نمیبینن و به زور میخوان بگن نه فقط علی ابن ابی طالب شامل میشه، به خودشون هم ضربه میزنن با این استدلال و خودشون هم گیر میکنن در ادامه. بعد اینکه در رابطه با حدیث بخن و خطبه قدیر صحبت کردید، خدمتتون بگم که این حدیث بخن ضعیفه و شما موظفی که سندش رو واسه ما بیاری، سندش رو نخوندی. اگر ذره‌ای بر علم حدیث آشنا باشی، مطالعه کرده باشی، میدونی حدیث رو میخونن سندش رو هم حتما باید قید کنن. حدیث بدون سند اصلا ارزشی نداره، شما اصلا سند رو قید نمی کنی، سندش رو هم باید همینجا میخوندی و نخوندی متاسفانه و امیدوارم بفرستی. من در رابطه با خطبه قدیر هم یه موردی رو بگم خدمتتون. این خطبه که از قوی ترین استدلال های شیعیان حساب میشه از نظر خودشون، یعنی قوی ترین چیزی که فکر میکنن دارن همینه، قوی ترین استدلالی که دارن اینه، مطرحش میکنن. خود علمایتون اعتراف کردن که واژه مولایی که توی این خطبه هست و میگن دلالت بر امامت داره، خود علماتون میگن بیش از 27 تا معنی داره. یعنی صریح ترین خطبه‌ای که میگید در رابطه با امامت الهیتون وجود داره بیش از 27 تا معنی داره. و جالب اینه که خدمتت بگم هیچ کدوم از این معانی دلالت بر جانشینی یا امامت نداره. آیت الله مکارم شیرازی مثلا توی کتاب تفسیر نمونه‌اش 27 تا معنیشو میاره. میگه معنای رب داره، عمو داره، عموزاده داره، پسر داره، خواهرزاده داره، آزاد کننده داره، آزاد شده داره، بنده داره، مالک داره، تابع داره و الی آخر. من نمیدونم شما چطوری از این میایید اون چیزایی که دلتون میخواد و استنتاج میکنید. کدوم معنیش معنای خلافت رو میده؟ کدوم معنیش معنای جانشینی رو میده؟ هیچ کدوم. اینم بسیار جالبه. بسیار جالبه. و من یه تحدی هم به شما میدم. اینکه شما بیایید از کتب خودتون خطبه قدیر رو بیارید. خطبه قدیر رو از کتب خودتون واسه ما بیارید. نمیگم نیستا، شنیدم هست، ولی خدا شاهده تا حالا ندیدم یه عالمتون وقتی میاد از خطبه قدیر حرف میزنه از کتب خودشون بیاره. علامه امینیتون که میاد یه کتاب مینویسه مثلا که به شیعیان و اینها توضیح بده مسئله امامت و اینها رو، ایشون هم اصلا نمیاره از کتب شما در رابطه با خطبه قدیر، از کتب اهل سنت میاره، از مسند احمد بن حنبل میاره. یعنی خدا شاهده ندیدم شیعیان بیان از کتب خودشون یه سند بیارن، یه دفعه توی گروهاشون هم میذارن از کتب اهل سنت میذارن. خب من همینجا به شما تحدی میدم که با سند صحیح خطبه قدیر رو از کتب خودتون بیارید. و وقتی شما به کتب اهل سنت استناد میکنید واجبه که برید کل ماجرا رو بخونید. نمیشه که یه بخشیش استناد کنی بگی من این بخش کتب اهل سنت رو میخوام بقیه‌شو ول کنی.
ما مفصلا توضیح دادیم توی کتابمون که علت خطبه قدیر چی بوده، ماجرای پشتش چی بوده. تایمش علت تموم شده. بفهمید. تایمش ببخشید من شروع میکنم. شما گفتین که از صحیح مسلم یک حدیث آوردین که امام زمان نباشه آدم تکلیف نداره، صحیح مسلم بر ما حجت نیست. من احادیثی که دادم خیلی زیاد بوده، در احادیث 12 تا خلیفه و من مات به غیر امامین خیلی زیاد ذکر شده. شما یک حدیث آوردی، بعد آیه ولایت گفتی اختلافی، جالب نبود این حرفت. بعد گفتی مختص اهل بیت علیهم السلام نیست، در ادامه جواب میدم بعضی از این حرفاتونو. بعد منبع نیاوردی درباره نزول، منبع رو که ذکر کردم. خب تصحیح سند من احادیث زیادی دادم. ببین بخن گفتی ضعیفه، بخن خب من اینو قبول ندارم. سند رو گفتی نخوندی، سند رو نیاز نیست، من وقت ندارم. تو به من 6 تا تایم دادی، به من 1 ساعت و نیم وقت میدادی، بعد اینا رو میگفتی. بعد تو گفتی 1 ساعت و نیم نفری 9 تایم میشد، بعد اومد کردی 6 تایم. ببین تعدی گفتی خطبه قدیر از کدوم شیعه، یک مناظره دیگه بذار درباره خلافت بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. بنده در خدمتم، تایم به اندازه کافی باشه. حالا من ادامه میدم، در ادامه مطلب واضح‌تر میشه. ببینین ولایت امیرالمومنین علیه السلام در سنت، ولایت امیرالمومنین علیه السلام در سنت. ببینین حدیث ولایت رو میخونم. علمای اهل سنت با سندهای صحیح نقل کردند که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ان علی منی و انا منه و هو ولی و کل مؤمن بعدی. به راستی امیرالمومنین علیه السلام از من است و من از او هستم و او سرپرست همه مؤمنان پس از من است. حاکم نیشابوری پس از نقل این روایت گفته صحیح علی شرط مسلم، نگو سند نیوردی. ببین صحیح علی شرط مسلم، یعنی به شرط مسلم نیشابوری که کتابش خواهر قرآن کریم شما و دومین منبع معتبر در نزد شماست، این حدیث صحیح، این روایت صحیح است و شرایط صحیح مسلم را دارد. مستدرک جلد 3 صفحه 110. شمس الدین ذهبی نیز در تلخیص المستدرک این روایت را صحیح دانسته است. محمد ناصر الدین البانی نیز درباره این روایت گفته است صححه الحاکم و ذهبی و هو کما قال. این روایت را حاکم و ذهبی تصحیح کردند، روایت صحیح است همان گونه که حاکم و ذهبی گفتند. سلسله الصحیحه جلد 5 صفحه 222. خب اینا رو که دیگه علمای خودتون تصحیح کردن. دلالت کلمه ولی بر خلافت. برای فهم دقیق معنی کلمه ولی باید به سراغ کلمات خلفای اهل سنت در صدر اسلام برویم که آنها از این معنا چه فهمیده است. فهمیدند؟ ابن کثیر در البدایه و النهایه گفته است قال ابوبکر قد ولیت امرکم و لست بخیرکم. اسناد او صحیح. بدایه و نهایه جلد 6 صفحه 333. ابوبکر در نخستین سخنرانی خود بعد از خلافت گفت من حاکم شما شدم و حال آنکه از شما بهتر نیستم. مسلم در صحیح خود، دومین کتاب معتبر در نزد شما، خواهر قرآن کریم، نقل کرده است که عمر ابن خطاب گفت زمانی که رسول خدا در صحیح مسلم جلد 5 صفحه 152 حدیث 4468، زمانی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را وفات کرد، ابوبکر گفت من جانشین رسول خدا هستم. ادامه میده بعد ابوبکر فوت کرد، من جانشین رسول خدا و جانشین ابوبکر شدم. خب اگه این دوستی، این ولی دوستیه، یعنی اینا دوست نبودن الان دوست شدن؟ بعد از وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دوست رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شدن؟ یعنی بودش دوست نبودن، الان رفت اون دنیا دوست شدن؟ عجیبه. روشنه. ببین ثم توفی ابوبکر و انا ولی و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و ولی و ابوبکر. متن عربیشو خوندم. روشن است که نمیتوان معنای کلمه ولی رو در این روایت به معنای دوست، ناصر و غیره گرفت، بلکه تنها میتوان به معنای حاکم، خلیفه، سرپرست گرفت. زیرا اگر به معنای دوست باشد این معنا استفاده میشود که ابوبکر و عمر گفتن که تا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم زنده بود ما با شما دوست نبودیم و الان دوست شدیم. گفتی که مکارم دیگران گفتن که 27 معنی داره مولا. خب القدیر در القدیر علامه امینی هم گفت 27 معنی داره، ولی همه معانی 26 معنی رد شده است. مولا یعنی خلافت، یعنی ولایت، آقای سروری.
خب حالا ادامه میدم، حدیث خلافت رو میخونم. ابن ابی عاصم در کتاب السنه می نویسد که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به امیر مؤمنان علیه السلام فرمود: انت خلیفتی فی کل مؤمن من بعدی، پس از من جانشین من در میان همه مؤمنان هستید. البانی درباره سند این روایت گفته اسنادو حسن، نگو تصحیح نکردی. البانی گفت اسنادو حسن، من از آلبانی، تو از آلبانی که بیشتر علم نداری داری. سند این روایت حسن از کتاب السنه لابن ابی عاصم صفحه 551 حاکم نیشابوری این روایت رو اینچنین نقل کرده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم زمانتون خطاب به تمام امیر شد. مؤمنان سلام صبر کنین این تموم کنم، عذرخواهی میکنم. خطاب به امیر مؤمنان علیه السلام فرمود: انه لا ینبغی ان اذهب الا وانت خلیفتی، شایسته نیست که من از میان مردم بروم مگر اینکه شما جانشین من باشی. مستدرک جلد 3 صفحه 133. البانی وهابی درباره سند این روایت میگوید صححه الحاکم و ذهبی و هو کما قال السلسله الصحیحه جلد 5 صفحه 222. این روایت حاکم و ذهبی تصحیح کرده است و این روایت صحیح است همان گونه که حاکم و ذهبی گفتند. تمام. گفتید که صحیح مسلم بر شما حجت نیست. البته که نیست، من در نگفتم بر شما حجته. منتها شما از همین کتاب یه حدیثی آوردید، گفتید که بیعت برگردن هر مسلمانی با خلیفه زمان واجبه. بنده هم در جواب این حدیثی که آوردید گفتم در همین کتاب پیامبر میفرمایه که اگر امامی وجود نداشت دلیلی نداره تو هم بیعت کنی، چون اصلا امامی نیست. بعد گفتید که شما زیاد حدیث آوردید. اگر به زیاد حدیث آوردنه و همچنین شما اصلا حدیث من به خاطر ندارم زیاد آورده باشی، بیشتر قول علما رو آوردی، حدیث نیاوردی و فقط یه دونه حدیث نقل کردی، واسه اونم سند نیاوردی. بعد گفتید که سند نیاز نیست. یعنی چی سند نیاز نیست؟ میگم سند حدیث رو بیار، میگه سند نیاز نیست. به خدا نمیدونم چی بگم. سند نیاز نیست یعنی چی؟ الان من بگم فلانی اینو گفت بدون سند، بگم مثلا من شنیدم پیامبر اینو گفت، باید بپذیریم؟ سندشو باید بیاری دیگه. سندشو باید بیاریم دیگه. بدون سند که نمیشه. بعد میگی وقت ندارم سندشو بیارم. یعنی چی وقت ندارم سندشو بیارم؟ تو مناظره بیای یه حدیث بخونی بعد بگی وقت ندارم سندشو بیارم، این دیگه چه وضعیه؟ حالا ما که میگیم ضعیفه، از طرفی هم میگی من قبول ندارم بخن ضعیفه. خب سندشو میگم بیار من بقبولونمت. نمیاری دیگه. بعد میگید که خطبه قدیر، خطبه نیست اون دوست عزیز، خطبه خطبه چیه؟ بعد میگید که 26 تا معنی مولا رد شده است. 26 تا معنی رو چطوری رد کردید شما؟ همینطوری زدی رد کردی؟ مگه میشه؟ باید به ما ثابت کنید دیگه. اینو بیاید همینو ثابت کنید. کل بحث ما واسه همینه. یعنی چی 26 تا معنیش رد شده است؟ بر چه اساسی ردش میکنید؟ و میگید که واژه مولا به معنی آقا و سید و ایناست. خب اگه به این معنی باشه چرا میگید دلالت بر امامت داره؟ پیامبر گفته علی مثلا سیدتونه، آقاتونه و سلام، دلالت بر امامت نداره. بازم واژه مولا توی قرآن هم با معانی مختلف اومده. شما میگی چرا مثلا واژه ولی رو شما اینطوری پذیرفتید یه جا و اینجا میگید یه چیز دیگه است. اولا بگم که ولی با مولا فرق داره. دو تا واژه یکسان نیستن و جدا از این مسئله همین واژه مولایی که ما داریم حولش بحث میکنیم با دو معنی میگم توی خود قرآن اومده. ما که نمیگیم معانی دیگر رو نداره، میگیم هر جایی با یه معنی میاد. بر اساس سیاق باید بفهمیم کدوم معنی درسته. مثلا قرآن میگه الله ولی الذین آمنو، خدا ولی کسانی است که ایمان آوردند و سلام، خدا ولی هم است. اینجا به معنای در واقع یار اومده، اما در جای دیگه ببینیم چطور اومده. میگه این تتوب الی الله فقط سقط قلوبکما فان تظاهر علیه فان الله هو مولاه و جبریل و صالح المؤمنین. در واقع این آیه مربوط به اینه که میگه اگه به خدا حالا برید توبه کنید خدا گناهاتون رو میبخشه، و اگه اجتماع کنید بر مثلا دشمنی با پیامبر یا در علیهش کاری کنید، کاری نمیتونید بکنید. چرا؟ زیرا فان الله هو مولاه، زیرا خدا مولای پیامبره و جبرائیل و صالح المؤمنین، همه اینها مولای پیامبرن. اینجا به معنای چی اومده؟ به معنای نصرت اومده. پس سلام، نمیتونی که بگی همه این معانیش رد شده است. 26 تا معنیش رو رد میکنم، نه مولای اینیه که من میگم. سیاق مهمه. الان اینجا شما بیا اینی که میگی و بگنجون ببینم. اینجا اصلا معنی نمیده. صراحتا اینجا باید نصرت معنی کنی، همونی که ما داریم میگیم. یکی از ایرادات دیگه ای که به شیعیان وارده در رابطه با خطبه قدیر اینه که میگن واژه مولا به معنای سرپرسته. توی منابعتون دیدم سرپرست معنی کردن خیلی.
یا حالا شما گفتی به معنای سیده. وقتی ترجمه میکنن نمیدونم اینو چطوری قبولش میکنن. حالا ببینید من همینجا واژه سرپرست و سید رو میگنجونم، ببینیم چطوری جور در میاد. میگه فمن کنت مولاه فعلی مولاه، اللهم بلی من بله و عادی من عاده. میگه هر کس که من سرپرست اونم، علی سرپرست اون، خداوند رو سرپرست بکن هر کی که علی رو سرپرست کرده. با عقلتون چطوری جور در میاد؟ اصلا با عقل جور در میادین؟ اما نصرت به خوبی جور در میاد، اما صدیق به خوبی جور در میاد و اتفاقا دارای قرینه هم هست. بعدش میگه خداوند دشمن باش با کسی که علی رو دشمن میدونه، قبلش هم دوستیه، مربوط به محبته. و خدمتتون عرض کردم زمانی که شما از کتب ما یه چیز رو برمیدارید، خب برید کامل بردارید. شما که ماشاءالله میایید برمیدارید از کتب ما، خب بیاید کامل برید ماجرا رو بخونید. خطبه قدیر در واقع مربوط به ماجرای جنگ یمنه که علی بن ابی طالب واسه تقسیم غنایم فرستاده میشه. در کتاب مسند احمد بن حنبل حدیث 22995 بیان میشه که ان بریده قال غزوت مع علی الیمن فرأیت منه جفه فلما قدمت على رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه با علی توی یمن میجنگیدم، یعنی با هم داشتیم با کفار میجنگیدیم و از اون بی‌توجهی دیدم، از اون بدرفتاری دیدم و زمانی که بر رسول الله وارد شدم ذکرت علی فتنقصته، راجع به علی متذکر شدم به اون و عیبجویی کردم به رسول الله درباره علی. فرأیت وجه رسول الله صلی الله علیه و سلم یتغیر، میگه دیدم که چهره رسول الله دگرگون شد، مثلا رنگش عوض شد و گفت یا بریده لست اولی بالمؤمنین من انفسهم. برمیگرده رسول الله میگه یا بریده آیا من به مؤمنان از خودشون اولاتر نیستم؟ دقیقاً همونی که توی خطبه قدیر بیان شده. قلت بله یا رسول الله، بریده میگه بله یا رسول الله تو اولاتری. پیامبر میگه من کنت مولاه فعلی مولاه، پیامبر میگه هر کسی که من مولاشم علی مولاشه، هر کسی که من دوستشم علی دوستشه. یعنی کینه علی رو بر دل نداشته باش، اینکه اونجا سردی دیدی از علی ناراحت نشو ازش. این هم در رابطه با سبب بیان خطبه قدیر. ببخشید خسته نباشید، بنده گفتیم که ولی به معنای مولا به معنای ناصر و یاره. خب من گفتم دیگه اگه ناصر و یارم باشه و طبق اون متونی که آمده گفته که من ولی شدم بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، خب یعنی چی؟ قبلا ناصر و یار نبوده؟ یعنی شما میخوای اذعان کنی، اعتراف کنی که ابوبکر و عمر در زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضور داشته ناصر و یارش نبودن؟ خب پس اون معانی همه رد میشه. بعد گفتم البانی وهابی، خب فرض کن اصلا البانی وهابی نباشه، به استدلال من آسیبی نمیرسه. بعد گفتی احادیث همه ضعیفه، من علمای خودتون آوردم گفتم که اسناد و حسن، علمای خودتون البانی یا مثلا حاکم نیشابوری. بعد شما دو تا روایت فکر کنم تا الان دادی، اون دو تا روایت هم اصلا منبعشو نگفتی، سند که ندادی، چی منبع هم ندادی. و یک نفری که خودش وقتی یه ایرادی داره به دیگری نباید نسبت بده. حدیث امامت رو میگم، ابو نعیم اصفهانی با سند معتبر در کتاب معرفت الصحابه نقل کرده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود در معرفت الصحابه جلد 3 صفحه 1587 هنگامی که در شب معراج به سدرة المنتهی رسیدم خداوند متعال به من درباره علی امیرالمؤمنین علیه السلام 3 چیز وحی کرد. به راستی که او پیشوای پرهیزگاران، امام المتقین، سردار مسلمانان، سید المسلمین و جلودار روسفیدان، قائد الغر المحجلین به سوی بهشت سرشار از نعمت خداوند متعال است. انه امام المتقین، سید المسلمین و قائد الغر المحجلین الی جنات النعیم. خب این امام المتقین چیه؟ سید المسلمین یعنی آقای مسلمین کیه؟ اگه آقای مسلمین هست پس چرا عمر و ابوبکر اومدن خلیفه شدن؟ یعنی اونا آقاترن، اونا برترن؟ شما که برتر میدونین اینا رو. این روایت معتبر است چنانچه حاکم نیشابوری گفته است صحیح الاسناد. ببین نگو تصحیح نکردی، باز تهمت نبند به من، در حضور من به من تهمت نزن. صحیح الاسناد المستدرک جلد 3 صفحه 138 سند این روایت صحیح است. خب نام اهل بیت در منابع اهل سنت رو میخوام ذکر کنم. خوارزمی از علمای اهل سنت در مقتل الحسین از سلمان المحمدی نقل میکند که به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرفیاب شدم که حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام در آغوش او بود، چشمان او را بوسید و فرمود، عربیشو نمیخونم، در خوارزمی مقتل الحسین مکتبة المفید قم جلد 1 صفحه 146
تو سید و آقا و سرور بزرگواران هستی، تو خود امام و فرزند ائمه علیهم السلام هستی، تو خود حجت و فرزند حجت خدایی و پدر 9 امام بعد از خود هستی که آخرین آنها قائم آل محمد عجل الله تعالی فرجه الشریف هست. جوینی از علمای اهل سنت در فرائض السمتین نقل میکنه. حالا شما یا این شخصو منکر بشو که سنی نیست، یا بگو وجود نداشته، یا بگو کتاب نبوده دیگه، یکی از اینا رو بگو، چون ظاهرا من با سنی‌ها بحث کردم چنین چیزایی رو میگن. جوینی از علمای اهل سنت در فرائض السمتین نقل میکند که نسل یهودی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت از وصی خود به ما خبر بده، چرا که هیچ پیامبری نیست مگر اینکه وصی و جانشین دارد و نبی ما یوشع ابن نون را وصی خود قرار داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلام در جواب فرمودند همانا وصی و خلیفه بعد از من علی ابن ابی طالب امیرالمومنین علیه السلام است و بعد از او دو فرزندش حسن و حسین یعنی امام مجتبی علیه السلام و حضرت سید الشهدا علیه السلام و بعد از آنها 9 امام دیگر علیهم السلام از صلب حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام هستند. نسل میگوید ای محمد نام آن 9 را از حضرت رسول عذرخواهی میکنم اسم کوچیکو بردم، ای محمد نام او آن 9 نفر را برایم بگو. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم نام یکایک که آنها را بیان میکند. جوینی فرائض السمتین مؤسسه المحمودی بیروت جلد 2 صفحه 134. حالا ادامه میدم مطلبمون. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود وصی و خلیفه بعد از من علی ابن ابی طالب امیرالمومنین علیه السلام است. بعد از او 2 نواده هم حسن و حسین امام مجتبی علیه السلام امام حضرت سید الشهدا علیه السلام است که بعد از حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام 9 نفر از صلب حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام امام هستند که نام آنان عبارتند از علی، بعد از او فرزندش محمد علیه السلام، بعد از او فرزندش جعفر علیه السلام، بعد از او فرزندش موسی علیه السلام، بعد از او فرزندش علی علیه السلام، بعد از او فرزندش محمد علیه السلام، بعد از او فرزندش علی علیه السلام، بعد از او فرزندش حسن علیه السلام، بعد از او فرزندش حجت ابن الحسن امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف. این 12 نفر امامان بعد از من هستند که منابعش فرائض السمتین ابراهیم ابن محمد جوینی خراسانی 730 هجری جلد 2 صفحه 234 حدیث 553 و 554 و صفحه 100 حدیث 425 چاپ دارالجوادین للطباعه و نشر سوریه 2006 میلادی. شواهد و تنزیل عبیدالله ابن عبدالله ابن احمد حاکم اسکانی حنفی جلد 1 صفحه 457 حدیث 626 چاپ مجمع احیاء الثقافة الاسلامیه 1427 هجری ینابی الموده سلیمان ابن ابراهیم قندوزی حنفی، حالا بگین شیعه است دیگه چه میدونم، جلد 3 صفحه 281 حنفی طرف شما میگین شیعه است شاید بگین، جلد 281 چاپ دارالاسوه 1422 هجری قمری تذکرة الخواص ثبت ابن جوزی جلد 2 صفحه 517 چاپ مرکز مجمع جهانی اهل بیت علیهم السلام 406 هجری قمری. حالا این همه من مدرک دادم، همه اینا ضعیفه، اینا یعنی منکر میخوای بشی. این 12 خلیفه اینام نامهاش حدیث 12 خلیفه اینقدر معتبر، شما چی رو میخوام منکر بشی؟ من مگه سند ندادم؟ مگه علمای شما تصریح نکردن؟ ان شاءالله که تحدی یادت نره که گفتی که تحدی حاضرم بکنم. پس بیا در قدیر و خلافت بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بعد از این مناظره کنیم. این یکی طبق خاص تو بود، امامت بود، بیاد در خلافت ابوبکر و عمر. زمانتون تموم شد. ببینید شما به جای اینکه از مصادر تاریخی صحبت کنید، حدیث بیارید از پیامبر، از نبی محمد صلی الله، امامت الهی از قرآن ثابت کنید، به جای اینها همش قول علما رو میارید. و تا الان من هنوز منتظرم یه سندی، یه چیزی بیاری از قرآنی جایی ثابت کنی که امامت الهی که میگید واقعیت داره. هنوز بنده چیزی ندیدم متاسفانه. و اتفاقا خود علی ابن ابی طالب هم همین امامتی که ما میگیم و قبول داشت. توی نامه 6 نهج البلاغه ببینیم علی ابن ابی طالب چی میگه. توی نامه 6 صفحه 840 ایشان میفرمایه، میگه انه بایعنی القوم الذین بایعوا ابا بکر، میگه با من بیعت کردند آن قومی که در واقع با حضرت ابوبکر صدیق بیعت کردند و عمر و عثمان. علی ما بایعوهم علیه فلم یکن للشاهد ان یختار لا للغائب ان یرد انما الشورى للمهاجرین والانصار. شورا رو هم واسه مهاجرین و انصار میدونه. میگه که درست به همون صورتی با من بیعت شد که با آنها بیعت کردند. پس آن که در بیعت حضور داشت نمیتواند خلیفه دیگری برگزیند و آن که غایب است نمیتواند بیعت مردم را نپذیرد.
یعنی بیعت مردم باید پذیرفته بشه. اینکه مردم چه کسی انتخاب میکنن بایستی پذیرفته بشه. و همان شورای مسلمین هم گفتم از آن مهاجرین به انصار، پس اگر بر امامت کسی گرد آمدند و او را امام خود خواندند، خوشنودی خدا هم در این انتخاب است. خوشنودی خدا در اینه. خوشنودی خدا در اینه. متوجهی؟ فسموه اماما کان ذلک لله رضا، رضای خدا در اینه، آن چیزی که مردم انتخاب کردن. یعنی امامت الهی مورد رضای خدا نیست که اون چیزی که شما میگید نیست. رضای خدا آنچه هست که مردم انتخاب کردن، آنچه هست که شورا انتخاب کرده. این قول صریح علی ابن ابی طالبه. یا در جای دیگه بازم توی نهج البلاغه میاد که میگه مردم دست از سر من بردارید، من بهتره که همون وزیر باشم. در جاهای متعددی اومده که علی ابن ابی طالب اصلا قبول نداشته خلافتو، حالا شما بهش خلافت و امامت الهی دارید نسبت میدید و واقعا جای تفکر داره. در رابطه با اثنا عشر خلیفه هم خدمتتون بگم که اولا از بین امامای شما فقط 2 تاش خلیفه شد، بقیه‌شون اصلا خلیفه نبودن. یه دونه علی ابن ابی طالب بود، یه دونه حسن بود، بقیه‌شون اصلا خلیفه نیستن. متوجهی؟ پس جزو خلفا نمیتونن حساب بشن. این نکته اول. و نکته دوم اینه که من قول عالمتون رو خوندم، قول خویی رو خوندم. خود خویی میگه که از نظر روایی هویت این اثنا عشر خلیفه مشخص نیست. قول عالم خودتونه. بازم قولش رو میخونم، میگه الروایات المتواتر الواصله الینا من طرق العامه والخاصه قد حدث الائمه عليهم السلام ب12 من ناحیه العدد ولم تحددهم باسمائهم. میگه اونا رو از نظر اسمی مشخص نکرده، احادیثی که به ما رسیده از نظر عددی مشخص کرده. قول عالم خودتون، تو منابع دیگه‌تون هم هست اتفاقا. خب قرار بود که 6 تا نفری تایم 5 دقیقه‌ای داشته باشیم، اینم دور آخر بود. ممنون که تا اینجا با ما بودین و مناظره رو گوش کردید.